اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ آقای سید محمد کاظم مہدی سلام، خوب هستی شما؟ بله منم خوبم، شما خوبی؟ من هم خوبم، ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوب هستند، ممنون. چه کار میکنی؟ من سر کلاس هستم. بله، شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی داشته باشید. ممنون، شما هم همچنین. بله، شام خوردی شما؟ الان نخوردم. چه بله، چه هست غذا؟ امروز غذا چیست؟ مادر من نه بله، امروز غذا چیست یعنی آج کھانا کیا ہے؟ نمیدونی؟ بگو نمیدانم. بگو نمیدانم. نمیدانم. بله بله، متوجه هستی نمیدانم؟ جی خوب. نہیں جان. بله، نمیدانم. خیلی خوب. مادرم غذا میپزد. مادرم غذا میپزد یعنی ممی کھانا بناتی. میری ممی، مادرم میری ممی غذا میپزند. خب شما بفرمایید، شما کجا غذا میخوری؟ من در اتاق پذیرایی غذا میخورم. در اتاق خواب چه کار میکنی؟ من در اتاق خواب میخوابم. بله، شما کجا مطالعه میکنی؟ من در اتاق مطالعه میکنم. شما بفرمایید لیمو برای چیست؟ لیمو برای خوردن است. لیمو بله شیرین است؟ نه نه لیمو ترش است. ترش است. بله ترش. خیلی خوب. شما بفرمایید بلبل کجا است؟ بلبل بالای درخت است. بله. درخت کجا است؟ درخت در باغ است. بله. شما لاغر هستی یا چاق؟ من نه لاغر هستی نه چاق هستم. نه لاغر هستم نه چاق. بله. خوب شما بفرمایید، شما بله چند دست لیوان داری؟ من 3 دست لیوان دارم. بله. دست میدونی 3 دست یعنی؟ وہ پیر. سیٹ. چند دست لیوان داری؟ کتنے سیٹ ہیں گلاس کے؟ بھلے بگو بس 4 کا سیٹ ہوتا ہے، کبھی 6 کا سیٹ ہوتا ہے. بھلے. شما لسه داری؟ بله من لسه دارم. بله. دندان داری؟ بله من دندان دارم. شما چند تا دندان داری؟ من 32. بله 32 دندان دارم. لباس برای چیست؟ لباس برای پوشیدن است. بله. بله بچه کجاست؟ بچه در باغ است. پلے گراؤنڈ کو کیا بولیں گے آگا؟ بله بچه نه؟ بله بچه. بله بگو مثلا در آغوش مادر است. در آغوش مادر است. مادر چه کار میکند؟ مادر نوازش میکند، بچه را نوازش میکند، دلار کر رہی ہے، پیار کر رہی ہے. مادر بچه را نوازش میکند. بله. سکینه خوب هست؟ سلام. سکینه هستن؟ سکینه نوز و علیک السلام. خوب هستی شما؟ بله هستم. خانواده شما خوب هستن؟ شما خوبی؟ بله منم خوبم، ممنون. ایک منٹ. خوب. سکینه شما چه کار میکنی؟ من سر کلاس هستم. بله. شام خوردی یا شام پختی؟ شام پخته. شما غذا چه پختی؟ شام خوردی؟ بله من شام خوردم. شما بفرمایید شما چه پختی؟ کیا کہیں گے آقا دال گوشت کو فارسی میں؟ عدس و گوشت؟ بله گوشت و عدس پختم. شما نان هم میپزی؟ شما نان هم میپزی؟ نان
قزم آقا منان شما نان ہم می پزی روٹی بھی پکاتی ہیں شما نان ہم می پزی بلے نان بگو بله من نان هم میپزم شما کجا غذا میپزی شما کجا غذا میپزی جی شما کجا غذا میپزی در آس پاس بله در آس پاس کھانے غذا میں بله شما بفرمایید در فرش آس پاس کھانے فرش کجاست انشاءاللہ فرش کیا کہیں گے در اتاق است بله شما بله کجا میخوابی من در اتاق خواب میخوابم شما روی فرش میخوابی یا روی تخت روی تخت میخوابم بله خب آقای فرهان سلام خوب هستی شما آقای فرهان هستن رفتن آقای فرهان نیستن آقا بله خوب تحسین فاطمه سلام شما خوب هستی علیک السلام آقا بله منم خوبم شما خوبی؟ منم خوبم ممنون خانواده شما خوب هستن بله آنها خوبند چه کار میکنی الان با شما صحبت میکنم الان با شما صحبت میکنم ممنون سلامت باشید شام خوردی شما نه من شام نخوردم شما کجا میخوابی من در اتاق خواب میخوابم روی تخت میخوابی یا روی فرش من روی تخت میخوابم بله شما بفرمایید قطار کجاست بله قطار کجاست قطار ترین نہیں قطار برائے نہیں سفر جہاز. کردن قطار کجا است کجا است یعنی کہاں ہے بله قطار کجا است بله قطار در ایستگاه راه آهن است بھول گئی ہیں بله پریکٹس نہیں کی قطار در ایستگاه راه آهن است گاہ راہان راه آهن است قطار کجاست قطار در ایستگاه راه آهن است اتوبوس کجاست بگو بگو اتوبوس در ایستگاه اتوبوس است بھول گئی پہلے درس میں تھا ایستگاه اتوبوس بس اسٹاپ جی تحسین ایستگاہ ایستگاہ بله ایستگاه بله ایستگاه اتوبوس بگو اتوبوس در ایستگاه است بله شما بفرمایید هواپیما کجاست هواپیما کجاست هواپیمان بله در فرودگاه است بله هواپیما در فرودگاه است الان هواپیما بله در فرودگاه است الان 20 دقیقه تاخیر دارد هواپیما 20 دقیقه تاخیر دارد تاخیر سے بله 20 دقیقه تاخیر دارد هواپیما 20 دقیقه بله هواپیمای مهان در فرودگاه امام اندرا گاندھی دہلی نشسته یعنی لینڈ ہو گیا ہے بله شما بفرمایید شما چای در لیوان میخوری یا در بشقاب در لیوان میخوری یا در بله بگو استکان فنجان استکان در چی میخوری بگو من در فنجان چای میخورم فنجان میخورم بله خوب شما کلاه هم داری بله آقا شما کلاه داری بله کلاه یعنی اب ٹوپی مطلب مردوں والی ٹوپی نہیں لڑکیوں کی بھی ہوتی ہے کیپ جو بله آقا من کلاه دارم بله شما کلاه میپوشی یا میپوشانی بله متوجه شدی چی گفتم نه آقا
الان متوجه میشی. دیروز بودی شما کلاه میپوشی یا میپوشانی؟ ناراحت نشید آپ، این شوخیه، سیریس مت ہوئیے تو مزاق ہے. شما کلاه میپوشی یا میپوشانی؟ یاد ہے پوشیدن پوشاندن؟ بلے آغا. بھلے. می پوشی آپ ٹوپی پہنتی ہیں یا بھلے می پوشانی؟ بھلے بگو من کلاه می پوشا. شوخی ہے دیگه، بعضی وقتا شوخی هم خوبه نه؟ بگو بله. بلے آغا. بله بله بگو من کلاه می پوشم. پوشیدن سے ہے نا یہ، پوشیدن مضارع ہے پوشان، پوشان پوشان پوشی، اور یہ پوشاندن سے پوشانر پوشانن پوشانی. بله. خب شما روسری چند تا روسری داری؟ من 3 روسری دارم. متوجه هستی روسری یعنی چی؟ سمجھ رہی ہیں روسری یعنی کیا؟ متوجہ ہستی روسری یعنی چی؟ تحصیل فاطمے بلے آغا. متوجہ ہستی روسری یعنی چی؟ نا آغا. روسری یعنی کیا نہیں پتا آپ کو؟ روسری یعنی سٹال، یعنی یاد نہیں کر رہی ہیں سٹول آغا. سٹول. بلے آغا من یازدے روسری دارم. فروشگاه بازکن، یہ فروشگاه بازکنی. متوجہ ہستی چی گفتم؟ بلے آغا. روسری سٹول. آقا بہت سی ہے. الان من چه گفتم؟ شما گفتی من 11 تا روسری دارم، من گفتم یہ فروشگاه بازکن یعنی دکان کھول لیجیے. متوجه هستی؟ خیلی خوب. بله. قورباغه کجاست؟ قورباغه در جنگل است. نه در آب است، مینک تعداد پانی میں. بله قورباغه در آب است. آب است. بله. خب شما فلفل دوست داری؟ نه من فلفل دوست ندارم. فلفل دوست نداری؟ فلفل شیرین، فلفل شیرین دوست داری؟ فلفل شیرین کون سی؟ یہاں تو میں نے بہت کمی سے دیکھی ہیں، لیکن انڈیا میں مرچ یعنی مرچ، لیکن ایران میں 2 طرح کی مرچ آتی ہے، دیکھنے میں سیم ہے لیکن ایک بالکل میٹھی ہوتی، میٹھی مطلب چینی والی میٹھی نہیں، یعنی مرچ ہی نہیں اس کے اندر چباتے رہیے ایسے ہی، اور ایک اسی طرح کی ایک مرچیں ہوتی ہیں وہ اتنی تیز ہوتی ہیں فلفل دلمئی وہ تھی. نہیں فلفل دلمئی نہیں، یہ فلفل شیرین ایسی ہری مرچ ہی ہوتی ہے، سیم ٹو سیم ذائقہ وائقہ سب وہی، بس مرچ نہیں ہوتی اس میں. فلفل شیرین بگو من فلفل شیرین دوست دارم. بھلے بھلے ایسا بھی ہے، جیسے شملہ مرچ کھا لی ہے آپ نے، وہ بس ایسی ہے، اس میں مرچیں نہیں ہوتی. شیرین کا مطلب یہ میٹھا نہیں ہے، کبھی آپ سوچیں چینی جیسی میٹھی ہوتی ہوگی، شہد جیسی نہیں، یعنی مرچ نہیں لگتی، تیکھی نہیں ہے. مرچ ہے لیکن تیکھی نہیں ہے، لگتی نہیں ہے ہی نہیں اس میں. بھلے. شما فوتبال بازی میکنی؟ بله من فوتبال بازی میکنم. بله خیلی خوب. شما کجا بازی میکنی؟ بله آقا. کجا من بازی در میکنی؟ میدان بازی میکنم یا در خانه بله آقا. بازی میکنم؟ من در خانه بازی میکنم. بله. شما بازار میروی؟ بله من بازار میروم. شما با چه کسی بازار میروی؟ با چه کسی؟ با چه کسی بازار میروی؟ یعنی آپ کس سے کس کے بازار ساتھ؟ جاتی ہیں؟ با یعنی ساتھ، چه کسی کس کے ساتھ؟ کس کے ساتھ؟ شما با چه کسی بازار میروی؟ کس کے ساتھ بازار جاتی ہیں آپ؟ من مادرم. من با مادرم، با لگائیے نا، دیکھیں با لگا ہوا من نہیں ہے. با مادرم بازار میروم. من با بله مادرم آقا.
من با مادرم بازار میروم. الان همه شما متوجه هستید؟ بله. همه شما متوجه هستید؟ آپ سب لوگ متوجہ ہیں؟ بله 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 اینجا نگاه کنید. متوجه هستید؟ اینجا نگاه کنید. چه کسی، چه چیزی. چه کسی یعنی کون، کس مثلا با چه کسی اس کے ساتھ بھلے. چه چیزی یعنی کس چیز سے، با چه چیزی، با چه کسی، با چه چیزی. با چه کسی بازار می روی، بگو من با مادرم، با مادرم بازار می روم. با چه چیزی بازار می روی، با ماشین بازار می روم، با ماشین بازار می روم. سمجھ گئے نہیں اس چیز کو؟ بله آقا. با چه کسی بازار میں روی، با مادرم کس کے ساتھ جاتی ہیں؟ ممی کے ساتھ. کیسے جاتی ہیں؟ کس چیز سے جاتی ہیں؟ با ماشین، گاڑی سے مثلا. با چه چیزی بازار میں روی، با ماشین بازار میں روم. خیلی خوب. متوجه هستید همه شما؟ بله آقا. بله آقا. خیلی خوب. آقای فرحان سلام، شما خوب هستید؟ وعلیکم السلام. منم خوبم، شما خوبی آقا جان؟ رسیدی خانه؟ بله. کی رسیدی؟ رسیدی خانه یعنی بله من کی رسیدی. کی یعنی کب، کی یعنی کب. کی رسیدی کب پہنچے؟ بله. کی رسیدی کب پہنچه. بگو آقای فرحان سلام، خوب هستی شما؟ بله. وعلیکم السلام. مریض هستی؟ نه آقا. چرا صحبت نمی کنی پس؟ خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوبم. چه کار میکنی؟ آقا الان چه کار میکنی؟ من استراحت گفتم. من استراحت. بله؟ بله دیگه. اب آپ مبارک پور میں پہنچے ہیں، اب لوگوں کو پتہ لگے گا کہ مبارک پور کیا ہے. وہاں نیٹ ورک نہیں آتے. خیلی خوب. شباب فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام آقا. سلام، من خوبم، شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوبن. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. شام چی خوردی؟ من شام ماهی خوردم. شما ماهی پختی؟ نه مادرم ماهی پخت. مادرم ماهی پخته. خب شما بفرمایید ماشین کجاست؟ ماشین بگو ماشین در پارکینگ است. پارکنگ. اگر لکھا نہیں نا ماشین تو پتہ ہے. ماشین در پارکینگ است. پارکینگ. ماشین در پارکینگ است. بله پارکینگ. ماشین در بله. خوب شما ماشین داری؟ نه من ماشین ندارم. بله. شما بفرمایید کبوتر کجاست؟ کبوتر روی درخت. بله. شما چند جفت کفش داری؟ من دو جفت دارم. بله. خیلی خوب. شما جوراب داری؟ بله من جوراب دارم. چند جفت جوراب داری؟ من دو جفت جوراب دارم. بله. شما گوشت دوست داری؟
بله من گوشت دوست دارم. شما لوبیا میپزی؟ بله من لوبیا برای چیست؟ لوبیا برای چیست؟ لوبیا برای خوردن است. بله. شما بفرمایید قطار کجاست؟ قطار در ایستگاه راه آهن است. بله. شما بفرمایید استاد کجاست؟ بله آقا. استاد کجاست؟ استاد در کلاس است. بله. شما زبان فارسی دوست داری؟ بله من خیلی دوست دارم. خیلی خوب، انشالله موفق باشید. زنده باشید آقا. ممنون. شما بفرمایید شما لاغر هستی یا چاق؟ من لاغر هستم، خیلی لاغر هستم. غذا بخور. بله غذا بخورید. کیا مطلب آقا؟ کھانا کھائیے. بله غذا بخورید. بله. شما بله در خانواده شما چند نفر زندگی میکنن؟ خانواده من 4 نفر زندگی میکنم. کنند. حسن فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ خوبم ممنون. آقا حال شما خوب است؟ بله منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ بله خانواده خوب هستند. شام خوردی شما؟ نه آقا شام نخوردم. بله. شما کجا زندگی میکنی؟ من در ممبئی زندگی میکنم. من در ممبئی زندگی میکنم. شما کجا میخوابی؟ من در اتاق خواب میخوابم. پذیرائی میخوانم. وہ دیکھلی ڈرائننگ ہال میں سوتی ہیں، ڈرائننگ روم میں. در اتاق خواب میخوابم. در اتاق خواب میخوابم. کہاں سوتی ہیں آپ؟ بگو در اتاق خواب میخوابم. بله. شما غذا میپزی؟ بله آقا غذا میپزم. هر روز غذا میپزی یا بعضی روزها؟ هر روز غذا میپزم. نان هم میپزی؟ جی آقا. نان ہم میپزی؟ روٹی بھی پکاتی ہیں؟ نان ہم میپزی؟ بله آقا نان میپزم. بله. شما فلفل دوست داری؟ بله آقا فلفل غذا. بله فلفلی. خب گوش کنید و بخوانید. گوش کنید و بخوانید. آقای ساجد شما هستی؟ السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام. خوب هستی آقای ساجد؟ بله من خوبم. شما خوبی آقا؟ بله من خوبم. شما رسیدی خانه؟ گھر پہنچ گئے؟ نه. جی جی نه. کجا شما اهل کجا هست؟ شما اهل هلار هستی؟ جی الله. رسیدی هلار؟ بله آقا. خیلی خوب. چه کار میکنی؟ من طلبه هستم. چه کار میکنی؟ میں نے نہیں پوچھا چه کار هستی. کیا کر رہے ہیں؟ سر کلاس هستم. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. شام چه خوردی؟ من بریانی خوردم. بله. خوشمزه بود؟ جی بله. جی بله نہیں بله خیلی خوشمزه بود. آقای بله خانواده شما خوب هستن؟ نه خوبن. در خانواده شما چند نفر زندگی میکنن؟ آپ کے فیملی میں کتنے لوگ رہتے ہیں؟ در خانواده من بگو کہیے. 12 نفر. در خانواده من 12 نفر زندگی میکنن. شما کجا درس میخوانی؟ من کانادر زندگی میخوانم. نه درس میخوانم. من حوزه علمیه امام حسین عسکری درس میخوانم. من حوزه علمیه امام حسین. شما کجا نماز میخوانی؟ من بله اینجا نگاه کن. یہاں دیکھیے. شما کجا نماز میخوانی؟ اسکرین دیکھ رہی ہے آپ کو؟ مسجد.
بلے آقا. بله من در مسجد نماز میخوانم. من در مسجد. هوا چطور است؟ موسم کیسا ہے؟ سرد است. بله بگو هوا سرد است. الان در سر بگو درس هوا سرد. بیاییم سر درس. آقای آل زهرا شما خوب هستی؟ بله من خوبم آقا. سلام. سلام آقا. و علیک السلام. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستند. ویدیو نگاه کردی؟ بله آقا. ویدیوز دیکھی؟ بله آقا. الان فارسی متوجه میشی؟ بله آقا. خیلی خوب احسنت. شما شام خوردی؟ حالا وقت نیست. وقت نیست. شما دیر غذا میخوری؟ دیر سے کھاتی ہیں؟ بله آقا. شما کجا زندگی میکنی؟ من در اهل بلگرام زندگی میکنم. نگو مثلا دیکھیے میں نے آپ نے ویڈیو میں دیکھا ہوگا اگر آپ کو پوچھنا کہاں رہتے ہیں تو کہاں کے ہیں تو پوچھتے ہیں اہل کجا ہستی. اہل کجا ہستی. اور جب پوچھنا ہوتا ہے کہاں رہتے ہیں تو کجا زندگی میکنی. تو جب پوچھا جائے کجا زندگی میکنی تو کہیے من در بلگرام زندگی میکنم. اہل کجا ہستی کئی من اہل سنبل هستم. بله اهل سنبل هستی؟ بله. در بله بلگرام چه کار میکنی؟ مدرسه. در مدرسه درس میخوانی؟ بله آقا. بله آقای حسین عباس. بله آقا. چند سال اونجا ہستی؟ کتنے سال سے وہاں ہیں؟ آقا 4 سال ہو گئے ہیں. بله من اونجا آمده بودم. من اونجا آمده بودم. میں وہاں آیا تھا. یہ بله جی دیکھا تھا ہم نے آپ کو آقا. شما بودی اون وقت؟ آپ تھی اس وقت؟ احسن خیلی خوب. شما فارسی دوست داری؟ بله آقا خیلی خوب دوست دارم. بله من خیلی دوست دارم. من خیلی زیاد دوست دارم زبان فارسی را. الان آقای حسین عباس خوب هستن؟ بله آقا. سلام منو برسون. سلام منو برسون یعنی میرا سلام پہنچائیے گا. سلام من را برسانی. برسا یعنی سلام منو برسا. بول چال میں کیا کہتے ہیں؟ من را. سلام من را برسا نید میرا سلام پہنچائیے گا. تو بولتے میں کیا سلام منو برسانی. خانواده آنها خوب هستند؟ ان کی فیملی ٹھیک ہیں؟ بله آنها خوبند. بله انشاءالله سلامت باشند. الان مدرسه خوب است اونجا؟ بله. بله آقا. انشاءالله که خوب باشه. سلامت باشید. شما بله همونجا اهل سنبل هستی و در بلگرام در مدرسه آقای حسین عباس درس میخوانی. انشاءالله موفق باشید. پس الان اونجا چند طلبه هستند؟ بله چند طلبه هستند اونجا؟ چند طلبه هستند آنجا؟ وہاں کتنی وہ ہیں اسٹوڈنٹس اس وقت؟ بله 30 لوگ ہیں. 30. بله ہمیں انہا بگید کہ زبان فارسی یاد بگیرن. خوب ہے اگر کلاس کرنا چاہیں بیان خیلی خوب ہے. کہنا ایک اور ہے. جی آقا ایک خواہر اور تھی وہ کہہ رہی تھی ہم سے بات کر لیے گا. بله آپ لوگ نمبر دے دیجئے گا آپ لوگ پڑھ سکتی ہیں. بله خیلی خوب. بله آقای حسین عباس ہم بگو ان سے کہیے گا. بله خیلی خوب. آقا ایک موبائل سے 2-3 لوگ پڑھائی کر سکتے ہیں؟ 2 3 10 20 جتنے چاہیں اتنے کر سکتے ہیں اگر آپ کے فون میں اتنی آواز ہے کہ سب سن سکتے ہوں. بلے آقا. بله خیلی خوب. نام لکھوا لیجئے گا تاکہ آپ کو رزلٹ مل سکے اس کا اور امتحان دے سکیں اور مارک شیٹ مل سکے. تو درس کے بعد بتائیں آقا. ابھی بله درس کے بعد بتائیے گا. بله مسجد این مسجد است. الان بیایم سرے درس آئیے لیکن ویڈیو سب سے کہہ دیجئے گا جلدی جلدی یوٹیوب سے 8-10 ورک کی کاپی تو میں نے بھیج دی تھی اس پہ گروپ پہ.
ورک لکھا ہوا ہے اسے لکھیں، یاد کریں، اور ویڈیوز جلدی جلدی ایک دن میں 2 3 دیکھ کے 10-15 ویڈیوز دیکھ ڈالیں جلدی جلدی، پھر آہستہ آہستہ دیکھتی رہیے گا. انشاءاللہ سلامت باشید. این مسجد است. این مسجد. آیا این مسجد است؟ بله این مسجد است. مسجد برای چیست؟ مسجد برای نماز خواندن است. این مدرسه است. آیا این مدرسه است؟ بله این مدرسه است. مدرسه برای چیست؟ مدرسه برای درس خواندن است. درس خواندن است. بله. طلبه ها چه کار میکنند؟ طلبه ها بله دعا میخوانند. دعا میخوانند. طلبه ها چه دارند؟ طلبه ها کیف و کوله پشتی دارند. طلبه ها دانشجوها نه دانش آموز ہیں. دانش آموزها چه دارند؟ دانش آموزها کیف و کوله پشتی دارند. بله. استاد چه کار میکند؟ استاد درس میدهد. ماهی این ماهی است. ماهی چه رنگی است؟ ماهی صورتی است. نه آقا نارنجی. بله دیگه. ماهی نارنجی است. آیا ماهی قشنگ است؟ بله ماهی خیلی قشنگ است. مار این چیز قشنگ یعنی خوبصورت، اچھی، قشنگ. جب کہتے ہیں نا اچھے سے درس پڑھنا، قشنگ درس یاد بگیری. قشنگ آپ نے تو کبھی نہیں کہا آگا. نہیں کہا ہو. بله. خوبصورت کوئی کہتے ہیں. فرق کرتا ہے دیکھیں. خوب من نگفتم. بله. قشنگ. قشنگ یعنی اچھی. قشنگ. قشنگ یعنی اچھا، اچھی، اچھا. قشنگ درس یاد بگیرید یعنی اچھے سے سیکھیے. خوب ماهی خیلی قشنگ است. بگو ماهی خیلی قشنگ است. بله آقا. نه این بله نگو، بگو ماهی خیلی قشنگ است. ماهی خیلی قشنگ است. بله. مار هم قشنگ است. بله. مار هم خیلی قشنگ است. مار چه دارد؟ مار سم دارد. سم. مار سم دارد. سم یعنی زهر. مار سم دارد. مار چه کار میکند؟ مار نیش میزند. بله. نیش زدن کہتے ہیں ڈنک وغیرہ مارنے کو. نیش زدن. نیش زدن. نیش. آقای محمد علی شما خوب هستی؟ السلام علیکم آقا. وعلیکم السلام. رسیدی خونه؟ رسیدی خونه یعنی رسیدی خانه گھر پہنچ گئے؟ بله آقا بله. کی رسیدی؟ کی یعنی کب؟ کی رسیدی؟ نہار آقا. نہار؟ نہار نہیں دن میں مطلب. نہار لنچ کو کہتے ہیں. بله. ظهر رسیدم. ظهر. صبح رسیدم. بله صبح رسیدم. هنگام ظهر رسیدم. هنگام چی وقت؟ صبح رسیدم. هنگام صبح رسیدم یا هنگام ظهر رسیدم. ظهر کے وقت پہنچا. بعد الظهر. بعد الظهر رسیدم. نیش زدن یعنی ڈنک وانگو جو مارتے ہیں. بله. اگر سانپ تھوڑی ڈنک مارتا ہے. نیش زدن جو کاٹنے ڈنک مارنے والی چیزوں کو نیش زدن ہی کہتے ہیں. ڈنک مارنا. اقرب نیش میزنند. بله. نیش زدن یعنی ڈنک مارنا. ڈنک مارنا. بله. اقرب نیش میزنند. سانپ تو ڈستا ہے.
دیگه فارسی به نیش مارتا ہے. خیلی خوب. نیش میزند. خوب. مسواک. شما مسواک میزنی؟ بله من مسواک میزنم. شما هر روز مسواک میزنی یا بعضی روزها؟ بله هر روز. بله. شما با چه چیزی بینویسی؟ من با خودکار می نویسم. بله. بامیداد. شما بامیداد مینویسی؟ بله من با مداد می نویسم. بھی لگانا ہوتا ہے نا جہاں پہ، جیسے میں پین سے لکھتی ہوں اور پینسل سے بھی لکھتی ہوں تو ہم یوز کیا کریں. بھلے من بامیداد ہم می نویسم، من با خودکار می نویسم، بامیداد ہم می نویسم، بامیداد هم می نویسم. میخ. این چیست؟ این میخ است. این چیست؟ این میوه است. میوه برای چیست؟ میوه برای خوردن است. بله میوه. شما میوه کجا میگذاری؟ من میوه در یخچال می گذارم. چرا بقیه صحبت نمی کنند؟ وہ لوگ جو نہیں بولتے ہیں وہ بولا کریں بھائی. بله. شما میوه کجا میگذاری؟ آقای محمد علی، طاهره کاظمی، طاهره کاظمی، آقای اویس خان، شما کجا میگذاری میوه؟ آپ میوه کہاں رکھتے ہیں؟ معصوم سمانی، کائنات فاطمه. بله. آل زهرا. شما میوه کجا میگذاری؟ بگو من میوه در یخچال میگذارم. من میوه در یخچال، من میوه در سبد میگذارم. ولی بله من میوه در شکم میگذارم. بله. اس سے محفوظ جگہ نہیں ہو سکتی کہیں. بله من میوه در شکم میگذارم. بله. شما اناناس دوست داری؟ بله من اناناس خیلی دوست دارم. بله. شما توت فرنگی دوست نداری؟ دوست داری توت فرنگی؟ بله آقا استرابری. بله. شما توت فرنگی دوست داری؟ بله دوست دارم. شما چند تا مچ داری؟ من 2 مچ دارم. بله. چرا بقیه صحبت نمی کنن؟ بله من 2 مچ دارم. مرغ. شما مرغ داری؟ بله من ها من مرغ دارم. مرغ برای چیست؟ مرغ برای خوردن است. موی شما دراز است یا کوتاه؟ موی من دراز است. بله موی من خیلی دراز است. بله خیلی دراز است. بله. موش چه دارد؟ موش دارد. موش دارد. فرحان اپنا ریڈیو بند کر لیجیے، ایف ایم چل رہا ہے آپ کا ڈھونڈ عجیب سا. کامل کو نہیں، یہ تو کامل تو ہم نے کل کر لیا تھا نا. بله آقا. بله ہاں یہی کیا تھا. بله. بله. بله این چشم آبی است. این چشم آبی است. بله. چشم من مشکی است، سیاه است. چشم شما چه رنگی است؟ چشم من آبی است. مسجد، مدرسے. جناب ہیلو. بله بفرمایید. میں مطلب دوسرے لنک دوسرے اس سے شیئر ہوں گا، دوسری آئی ڈی سے. اس میں نیٹ ورک ایشو ہوگا میرے گھر میں. اشکالی نہ دارد، اشکالی نہ دارد. جوائن ہوئیے بس. جی یہ جناب اویس خان صاحب کے مائک چل رہا ہے. آقای اویس خان آپ اپنا مائک بله. مادر شکار میکند، مادر بچه را نوازش میکند. بله. میخ، میوه، موش. الان اینجا بیاییم اینجا، بیاییم اینجا، یہاں آئیں، یہاں آئیں. بله. بیاییم جلو، بیاییم جلو. جلو یعنی آگے. آگے. بیاییم جلو. بیاییم آئیں، ہم آئیں. بیاییم یعنی ہم آئیں. بیاییم جلو آگے آئیں. ہم آگے آئیں. ہم آئے آگے. ہم آگے آئیں.
हम आए आगे, बियाईम यानी चाहिए कि हम आए आगे, आए आगे। नमक, नमक, भले आसपास के दो ताशुर गजा या भले या शूर मिशवाद या बी नमक چه گفتم متوجه شدید؟ بله آقا. بله آقا. کیا کہا میں نے بتائیے؟ کہا کس سے بھلے تو باورچی جمع ہو جائیں گے تو کھانا جو ہے چه گفتم؟ آشپز کے دو تا شد غذا یا شور می شود یا بی نمک؟ آغا نمک کے ساتھ جب دو باورچی ایک جگہ جمع ہو جائیں باورچی جب دو ہو جائیں تو یا تو کھانا پھیکا رہ جائے گا یا کڑوا ہو جائے گا، کڑوا ہو جائے گا. بھلے اسی طریقے سے اگر دو خدا ہو جائے تو یہی ہوگا، کیونکہ ایک سوچے گا شاید اس نے نہیں ڈالا، اس نے ڈبل اس نے ڈال دیا، اس نے سوچا اس نے نہیں ڈالا، اس نے بھی ڈال دیا، یا یہ سوچے گا شاید اس نے ڈال دیا، وہ سوچے گا اس نے ڈال دیا، تو کوئی نہیں ڈالے گا. نمک پوچھ بھی تو سکتا ہے جناب. وہ آپ کے جتنا سمجھدار نہیں ہے. نمک، نمک شوراست، نمک شوراست، شور یعنی زیادہ. جی کڑوا یعنی کڑوا نہیں. نمک تیز ہو جاتا ہے تو نمک کی زیادہ اس کو کیا کہتے ہیں؟ کڑوا تو کڑوے کو کہتے ہیں، اسے تو تلخ کہتے ہیں. نمکین زیادہ نمک نمک والا کہتے ہیں نا، نمک اب لوگ عام زبان میں کڑوا ہی استعمال کرتے ہیں، کڑوا کر دیا. نمک شوراست، تیز نمک آغا. بھلے تیز تیز نمک، وہی تیز، شور یعنی وہی. گندم، گندم تو آ چکا ہے نا. بله آقا. بله. دامن، دامن، دامن یعنی اب کیسے سمجھاؤں آپ کو، لڑکیاں سمجھیں گی. دامن کہتے ہیں لانگ اسکرٹ ہو چاہے شارٹ اسکرٹ ہو. بھلے آغا. کیسے لکھوں اسپیلنگ؟ ایس کے آئی آر ٹی، اسکرٹ. چاہے وہ لانگ ہو، چاہے وہ لانگ اسکرٹ ہو، چاہے شارٹ ہو، اسے دامن کہتے ہیں. یہ رہا دیکھیے. اچھا. ابھی دامن ہم دامن کسی اور چیز کو کہتے ہیں. جی دامن یعنی اسکرٹ، بھلے دندان یعنی دندان. نماز کے نماز، نردبان، نردبان، آقا نردبان، نردبان. اویس صاحب کا دامن دائم لگ رہا ہے. نردبان یعنی سیڑھی، لیکن سیڑھی وہ والی سیڑھی نہیں، زینے والی سیڑھی نہیں، وہ لکڑی لوہے کی ویسی جو ہوتی ہے الگ سے. کیا بولیں گے اس کو؟ سیڑھی. سمجھتے نہیں؟ نردبان. ہلو، بله آقا. نردبان یعنی نردبان یعنی سیڑھی، سیڑھی زینے والی نہیں، وہ الگ سے لگانے والی. نردبان. ایک ہے، چلیے دونوں لکھوا لیتا ہوں تاکہ پریشانی نہ ہو. پلے، راہ پلے یعنی ہلو، آواز آنے گئی یا سن نہیں رہے؟ راہ پلے یعنی زینا. آپ سمجھ گئے سیڑھیوں میں پر؟ نردبان سیڑھی، راہ پلے یعنی زینا. زینا ہی بولتے ہیں آپ لوگوں کے یہاں نہیں؟ بله آقا. فرحان نیپال میں کیا بولتے ہیں؟ نیپالی زبان میں بھلے ممبئی میں دادر پروننسیشن کیا ہوگا؟
جی جی کچھ کہا تحصیل فاتح میں چیزی فرمودی تحصیل فاتح میں بھلے زینے کی فارسی پڑھیے. راہ پلے بھلے راہ آگا. پلے راہ پلے نارگیل نارگیل یعنی ناریل ناریل کیا بولتے ہیں آپ کے یہاں ناریل ناریل ہی آگا. فرحان هستی شما نیستن آقای فرحان آقا بول لیے ناریل نارگیل یعنی ناریل کوکونٹ نان یعنی روٹی ہلو نان یعنی روٹی بریڈ اس میں سب آ جائے گی روٹی وغیرہ ورنہ اگر خالی روٹی کہہ دیں گے تو اور چیزیں نہیں آئے گی اس کے اندر اس لیے نان کا مطلب یہ ہے کہ اس میں یہ سب چیزیں آ جائیں گی پاؤ وغیرہ یہ دیکھیے نان یعنی روٹی چلیے نان یعنی روٹی لکھیے فی الحال نان یعنی روٹی بریڈ وغیرہ روٹی نان نگہبان سیکورٹی گارڈ سیکورٹی گارڈ نگہبان یعنی سیکورٹی گارڈ گارڈ جی سیکورٹی گارڈ گیٹ کیپر ایسے ہی ہے کیپر گیٹ کیپر PER نیس یعنی آدھا نیس یعنی ہاں من نصف سیب خوردم من نصف سیب خوردم نیم کات بله نیم کات یعنی بینچ بینچ ہی بولتے ہیں نا وہ جو پارکوں وغیرہ میں بیٹھنے کے لیے بنی ہوئی ہوتی ہیں BENCH بینچ نائجیریا جانتے ہیں نائجیریا جی کون جانتا ہے نائجیریا ایک ملک ہے افریقہ کا ایک ملک افریقہ کا شیخ ابراہیم زکزاکی کا جی شیخ ابراہیم زکزاکی کا افریقہ کا ایک ملک ہے نائجیریا وہ آزاد نہیں آ جی میں نے کہا جی اویس خان صاحب آپ کا مائک بند کر لیجیے پروگرام ہو رہا ہے نسخے یعنی یاد ہے بھول گئے دوا کا پرچہ پرسکرپشن ڈاکٹر کا جو پرچہ لکھ کے دیتا ہے بھلے جی دوا کا پرچہ پرسکرپشن نسخے اس کے بعد پاک کو نام بھلے نوشتید ہمیں شما بھلے آقا نوشتم نسخے نقطے یعنی وہی نقطہ جو آپ جانتے ہیں نقطے نقطے یعنی نقطہ
بندی، بندی مطلب ڈاٹ. نوشابے، نوشابے، نوشابے یعنی کولڈ ڈرنک. نوشابے کولڈ ڈرنک، کولڈ ڈرنک. COLDRINK کولڈ ڈرنک. نور، نور یعنی روشنی، نور یعنی روشنی. جی آپ اوپر تو آپ نے آواز نہیں آئی آپ کی، کیا کہا؟ ہلو بھلے آغا کچھ کہا؟ کچھ کہا؟ پھر آواز نہیں آ رہی. آپ سب کو میری آواز آ رہی ہے ویسے؟ بھلے آغا. کون شباب فاطمہ بول رہی تھی یا معصوم سمانی بول رہی تھی؟ ہمیں آواز آ رہی ہے برابر. جی ابھی کچھ کہہ رہی تھی آپ؟ طاہرہ کہہ رہی تھی آگا نہیں کچھ. کیا کہہ رہی تھی طاہرہ؟ نہیں سنائی دیا. ابھی مجھے نوٹ کیا دکھ نہیں رہا ہے. جی بورڈ کا نہیں دکھ رہا ہے انہیں. بورڈ نہیں دکھ رہا، لیجئے لکھیے. ابھی دکھ رہا ہے؟ نہیں آغا. تو آپ دوبارہ کال کاٹ کے دوبارہ سے کنیکٹ کیجئے، آپ کی نیٹ ورک پرابلم ہے. بیائن سر کتاب آواز پھنس رہی ہے جناب. آپ لوگ نیٹ کال کاٹ کے دوبارہ کنیکٹ ہوئیے. گوش کنیدو بے خانید، گوش کنیدو بے خانید. صحیح آواز ہے نا آواز میری؟ بھلے آغا. بالے نمک، نمک شور است، نمک شور است، نمک چرنگی است، نمک سفید است. بله. نمک برای چیست؟ نمک برای خوردن است. این چیست؟ این گندم است. گندم برای چیست؟ گندم برای آیا گندم برای خوردن است؟ بله گندم برای خوردن است. اویس صاحب آپ کے مائک میں یا تو ڈسٹرب ہے یا نیٹ ورک میں آپ کے ڈسٹرب ہی رہتا ہے، عجیب سے سنگیت سا بجتا ہے ڈک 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 سا. تو آپ مائک بند کر لیجئے، آپ مائک بند کر کے بول سکتے ہیں، یعنی ویسے پریکٹس کر سکتے ہیں. جی دیکھیں کتنا سکون سا ہوا آپ کے مائک بند کرنے سے. آیا گندم برای خوردن است؟ بله گندم برای خوردن است. بله. گندم برای نان پختن است. دامن، بله. شما دامن دوست داری؟ بله من دامن دوست دارم. کون تھا ویسے؟ ساجد آپ کو دامن کیوں پسند ہے ویسے؟ جی جناب. آپ کو کیسے کیوں دامن پسند ہے ویسے؟ جی جناب بہت پسند ہے. اچھا ٹھیک ہے، تو ہم آپ کی ممی سے کہیں گے کہ رشتہ جب ڈھونڈے تو ایسی لڑکی لائیں ڈھونڈ کے کہ جسے دامن پسند ہو. بھلے. شما چنتا دامنداری؟ بله. من بگو مثلا من 5 دامن دارم، 5 عدد دامن دارم. بله. دندان، شما دندان داری؟ بله من دندان دارم. شما چندتا دندان داری؟ چند عدد دندان داری؟ من 32 دندان دارم. بله من 32 عدد دندان دارم. خوب. نماز، نماز. این دختر چه کار میکند؟ نماز میخواند. نماز. دختر کجا نماز میخواند؟ دختر در اتاق نماز میخواند. نردبان، نردبان اسے کہتے ہیں، دیکھیے سیڑھی. نردبان. بله. نردبان کجاست؟ نردبان در اتاق است. نارگیل برای چیست؟ شما نارگیل دوست داری؟ بله من نارگیل دوست دارم.
دوست دارم. آیا نارگیل برای خوردن است؟ بله نرگس برای خوردن است. بله. این چیست؟ این نان نان برای چیست؟ نان برای خوردن است. شما نان میپزی؟ بله نه من نان نمیپزم. بپزید دیگه، بپزید نگهبان. من مگی میپزم. بله دیگه شما میگی میپزید. نان هم بپزید. نگهبان، این آقا چه کاره است؟ این آقا چه کاره است؟ این آقا نگهبان است. نگهبان چه کار میکند؟ نگهبان نگهبانی میکند. نگهبانی میکند. بله بانی بله. آیا این نگهبان است؟ آیا این آقا نگهبان است؟ بله. بله این آقا نگهبان است. آیا این آقا پلیس است؟ نه نگهبان است. آیا این آقا نگهبان است. نیست. نیست. این سیب نصف است. این سیب این نیست. سیب بله. شما چند عدد سیب خوردی؟ من یک عدد سیب خوردم. من یک عدد سیب خوردم. من یک دانه سیب خوردم. نیمکت. بله. نیمکت برای چیست؟ نیمکت برای نشستن است. بله. بچہ کس کا رو رہا ہے؟ نیمکت برای نشستن است. نشستن است. بله. آیا این نیمکت است؟ بله این بله. بله. آقای زکزکی کجا زندگی میکند؟ آقای زکی در نایجیریا زندگی میکند. آقای زکزکی در نایجیریا زندگی میکند. نسخه دکتر چه می نویسد؟ دکتر نسخه می نویسد. در نسخه چه نوشته؟ در دو نسخه قرص، آمپول، بله قرص، آمپول، شربت نوشته. نقطه یعنی بله این نقطه است. نوشابه برای چیست؟ مشابه برای خوردن است. آیا نوشابه برای خوردن است؟ بله نوشابه برای خوردن است. بله. نوشابه خوشمزه است. ولی نوشابه خیلی خوشمزه است. شما نوشابه دوست داری؟ بله دیگه از صحبت شما معلومه. یعنی آپ کی باتوں سے ظاہر ہو رہا ہے نوشابه خیلی دوست داری. نور ولی خیلی مضر است، خیلی ضرر میرسانه، نقصان پہنچاتا ہے. این نور است. کامل کنید. نماز، دامن، نسخه، نور، نارگیل، نائجیریه، بله. نان، گندم، دندان. این آقا دندان دارد. بله. فرقان امتیہ. نماز، نردبان. اس میں کیا کرنا ہے؟ لکھنا ہے نردبان. نگہبان، نصف، بله. نسخه، نقطه، نارگیل، نان، نیمکت، نایجیریه، نوشابه، نور. آل زہرا شما ہستی؟ بھلے آقا ہستم. بھلے. آپ لوگ آپس میں پریکٹس کرنا سب جملوں کی ہر چیز کو دیکھ کے. مثلا سیب برای این چیز، این سیب است. سیب برای چیز؟ سیب برای خوردن است. آیا سیب برای خوردن است؟ بله سیب برای خوردن است. شما سیب دوست داری؟ بله من سیب دوست دارم. شما سیب کجا میگذاری؟ من سیب در یخچال میگذارم. دیکھیے ایک سیب سے کتنے جملے بن گئے. تو ایسے ہی آپس میں پریکٹس جتنی کریں گے آپ لوگ، بالکل مت سوچو کوئی کیا کہہ رہا ہے. دنیا ہنستی ہے، باولا کہتی ہے، کچھ بھی کہتی ہے. جو لوگوں کی باتوں میں آیا وہ کچھ نہیں سیکھ پائے گا. اور فارسی زبان ہو یا دنیا کی کوئی زبان ہو تو اس میں جب تک بے شرم نہ ہو جائے دنیا والوں کی نگاہ میں جب تک نہیں سیکھ سکتے. بے شرم کا مطلب ایسا بے شرم نہیں. بے شرم مطلب کوئی شرم نہیں کسی سے. بولیے، پریکٹس کیجئے. کوئی نہیں مل گا تو گھر میں کچن میں روٹی پکا رہی ہے تو روٹی سے این چیز، این نان است. نان برای چیز؟ نان برای خوردن است. شما چه کار میکنی؟ من نان میپزم. ٹھیک ہے. شما کجا نان میپزی؟ من در آشپزخانه نان میپزم. شما در حمام نان میپزی؟ نه من در آشپزخانه دوش میگیرم. من در
حمام آشپزخانے غذا میپذن در حمام دوش میگیرم. اس طریقے سے آپ آپس میں سب پریکٹس کرنا. فرقان چرا دیر و مدی وقت تمام ہونے کے بعد آئے ہو یہاں کے ہو کے بھی میسج نہ کیا کریں. یہاں پر یہاں کوئی میسج نہیں پڑھتا ہے. آپ لوگ یہاں پلیز میسج نہ کیا کریں, واٹس ایپ پہ کیا کریں, وہ بھی بعد میں پڑھے جائیں گے. انجانی کا کنید لطفاً توجہ کنید. صفت تو جانتے ہیں آپ, صفت یعنی کوالٹی, صفت یعنی کوالٹی. اور یہ کوالٹی اچھائی بھی ہو سکتی ہے برائی بھی جی. اور یہاں پر صفت کی صفت ہے یہ سب اور ایک دوسرے کی ضد بھی ہے. یہ گرم ہونا صفت ہے نہیں, بھلے آقا. اس کی اپوزٹ ہے سرد. بھلے آیا ان چائے گرم است نہ ان چائے سرد است. گرم یعنی گرم, اس کی اپوزٹ ہے سرد. کم یعنی کم, زیاد یعنی زیاد. ان چائے کم است یا زیاد, ان چائے زیاد است. بلند کوتاه, بلند یعنی اونچا, کوتاه یعنی چھوٹا. بله این لباس بلند است, این لباس کوتاه است. دست شما کثیف است یا تمیز, دست من کا تمیز است. لباس من کثیف است. من شما چاق هستی یا لاغر, من مثلا چاق هستم لاغر نیستم. اپوزٹ سمجھ رہے ہیں نا کسے کہتے ہیں؟ ضد. فارسی میں کہتے ہیں ضد یا مخالف, لیکن ہے چاہیے ہے تو دونوں ساری صفت ہی ہے. گرم ہونا, ٹھنڈا ہونا, کم ہونا, زیادہ ہونا, بلند ہونا, کوتا چھوٹا ہونا, تب صاف ہونا, میلا ہونا, موٹا ہونا, پتلا ہونا, بزرگ یعنی بڑا, کوچک یعنی چھوٹا. چائے ان چائے گرم است. چائے گرم است. آپ ان صفات کو دیکھ کر کل اس کی پریکٹس کریں گے. وقت زیادہ ہو گیا. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.